داری رضا جان، سوپم داری رضا جان. 30 روزا که تو داشتی در این کار، هر سالی امکانات بیشتر بپارچه. اول صلوات قدرت. اللهم صل على محمد و آل محمد و عجل فرج. ترجمه ترجمه. تو خط خودمونیه. خیلی جواد حبشه خیلی روان از چیزوقات هم که میاد. مثلا میگن امام رضا غریب. یک علیه السلام عین خیلی اشهد ان علی ولی الله. چه بهتر چه بهتر از این بهتر میشه. دست شما درد نکنه. یه دنیا ممنون.